سلام به شما. امروز میخوایم یه نگاه عمیق‌تر بندازیم به متنی که فرستادید از برنامه ریستارت آقای سید محمد حسینی. موضوع اصلیش خب خیلی جالبه به نظرم، زندگی پیامبرانی مثل محمد، عیسی و موسی، اما قبل از اینکه رسالتشون رو شروع کنن. یعنی متن داره میپرسه اینها واقعا چه راه و روشی داشتن، میدونید؟ قبل از اون اتفاقای مهمی که ما معمولا میشنویم. دقیقاً نکته کلیدی متنم همینه. این دیدگاه داره مطرح میکنه که روایت‌های معمول دینی این دوره جستجوگری شخصی این افراد رو خب یه جورایی کمتر بهش پرداختن و شاید کلید فهم این دوره توی عرفان یا تصوف باشه، یعنی خارج از اون تفسیرهای خیلی رایج. آها، پس سوال اصلی اینه، مثلا محمد قبل از دیدن جبرائیل توی غار حرا، یا عیسی قبل از اینکه یحیی تعمیدش بده، یا موسی قبل از اون ماجرای بوته آتشین، اینها دقیقاً به چی باور داشتن، دنبال چی بودن اصلاً؟ متنم انگار تاکید داره که خب ادیان بیشتر از بعد از این ماجرا حرف میزنن. بله دقیقاً. و برای توضیح همین موضوع ببینید متن یه تفاوت مهمی رو میاد برجسته میکنه بین اصول دین، چیزایی مثل توحید، نبوت، معاد، که میگه اینها باید تحقیقی باشن، یعنی هر کسی خودش باید بهشون برسه با تحقیق و جستجو، و در مقابلش فروع دین هستن مثل نماز و روزه و اینها که میگه اینها تقلیدی هستن، میشه یاد گرفت از بقیه، که خب این خودش نکته مهمیه. درسته. و استدلال اصلی متنم اینه که مراجع تقلید و روحانیون خب بیشتر تمرکزشون روی همین فروع دینه و نمیتونن لزوماً توی اصول دین که یه مسیر کاملا شخصیه و نیاز به کشف داره راهنمای نهایی باشن. جالبه. و برای اینکه نشون بده خود پیامبران هم همین مسیر تحقیق رو رفتن، مثالهایی میاره، درسته؟ بله دقیقاً. مثلا عیسی. آره، عیسی. با اینکه متن میگه از یه خانواده مذهبی بوده، مریم و عمران، ولی حدود 30 سالگی میره پیش یحیی و تعمید میگیره. متن میپرسه خب چرا؟ این یعنی چی؟ یعنی داشته یه دین جدید پیدا میکرده یا دنبال یه راهنمایی خاص بوده که توی سنت خودشون نبوده؟ بله، و متن این حرکت عیسی رو یه نمونه‌ای از همین جستجوی شخصی میبینه. اشاره میکنه که اون موقع گزینه‌های مختلفی انگار جلوش بوده، راه روش مادرش مریم، راه خاخاما که خب خودشونو پیرو موسی میدونستن ولی عیسی رو قبول نداشتن، راه یحیی و بعدش هم راه خود عیسی. انگار طبق این دیدگاه عیسی داشته مسیر خودش رو انتخاب میکرده. فهمیدم. یا مثلا داستان موسی، متن اشاره میکنه با آسیه همسر فرعون، میگه دینش مخفی بوده و یه جورایی گرایش عرفانی و صوفیانه داشته و موسی رو نجات میده. بعدن هم وقتی موسی اون قتله رو انجام میده دعا میکنه اهدنا الصراط المستقیم. خب متن این دعا رو چجوری تفسیر میکنه؟ ببینید متن این دعا رو اینطور تفسیر میکنه که موسی انگار اون لحظه هنوز حس میکرده توی مسیر کاملا درستی نیست و نیاز به هدایت داره، که خب البته این تفسیر با نگاه‌های رایج شاید فرق کنه. درسته. و بعدش هم میره پیش شعیب توی مدین که متن شعیب رو هم به عنوان یه عارف یا صوفی معرفی میکنه که خیلی‌ها نمیشناختنش. و سوالی که متن اینجا میپرسه اینه که چرا موسی که خب قاعدتاً باید پیرو دین ابراهیمی بوده باشه، چرا نیاز پیدا میکنه به راهنمایی شعیب؟ و طبق روایت‌ها سالها هم براش کار میکنه تا به اون مقام پیامبری برسه. انگار متن این رو هم یه شاهد دیگه میگیره برای نیاز به راهنمایی زنده و اینکه باید یه مسیری رو طی کرد. بله دقیقاً. این الگوی جستجو و نیاز به یه راهنما طبق این متن در مورد پیامبر اسلام هم تکرار میشه. متن ادعا میکنه یه شخصی، حالا مرد یا زن مشخص نیست، به محمد گفته که بره به غار حرا و میپرسه اونجا دقیقاً چی کار میکرده که این تجربه دیدن جبرئیل براش اتفاق افتاد. آها. و به اون واکنش اولیه محمد هم اشاره میکنه، اون ترس و حتی غش کردن
موقع دیدن جبرئیل. بله، به عنوان یه نشونه‌ای که این اتفاق چقدر براش غیر منتظره بوده و شاید خارج از اون چارچوبای فکری قبلیش بوده. پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی کنیم، ایده اصلی که متن از کنار هم گذاشتن این داستان‌ها میگیره اینه که خب این شخصیت‌های بزرگ دینی خودشون یه دوره‌ای از جستجوی فعال داشتن و راهنمایی رو لزوماً از اون ساختار دینی مرسوم زمان خودشون نگرفتن، بلکه از افرادی گرفتن که متن بهشون میگه عارف یا صوفی، مثل یحیی، شعیب یا اون راهنمای ناشناس محمد. دقیقاً. و برای اینکه این ایده رو تقویت کنه به مفهوم ولی یا انسان کامل توی عرفان اشاره میکنه، مخصوصاً با استناد به مولوی. یعنی طبق این دیدگاه انگار توی هر دوره‌ای یه راهنمای زنده هست که پیدا کردنش کلید فهم عمیق و حتی نجاته. صرفاً پیروی از دین موروثی و تقلید کافی نیست. جالبه. و یه نکته دیگه هم متن اشاره میکنه که در نگاه عرفانی برخلاف بعضی نگاه‌های دیگه زنها هم میتونن به این مقامات بالای معنوی برسن و آسیه و مریم رو هم مثال میزنه. پس خلاصه پیام اصلی این متن برای شما که میشنوید اینه که فهم بنیادین دین، مخصوصاً اصولش، بیشتر از این که تقلیدی باشه نیاز به تحقیق و جستجوی شخصی داره و طبق نگاه این متن زندگی خود پیامبران، اون هم قبل از رسالت عمومیشون، بهترین الگوی برای همین مسیر جستجو و پیدا کردن راهنما. بله، و شاید بشه گفت محور اصلی بحث تاکید روی اهمیت حیاتی پیدا کردن راه هست، به جای اینکه فقط یه دینی داشته باشیم که بهمون ارث رسیده یا تقلید کردیم. و این هم یه فکر نهایی برای شما که از دل همین بحث ها در میاد. اگه این دیدگاه رو جدی بگیریم که مسیر فهم عمیق نیاز داره به پیدا کردن یه راهنمای زنده یا دنبال کردن یه حقیقتی فراتر از اون آیین‌های مرسوم، خب این موضوع چه تأثیری میتونه بذاره روی نگاه شما به مسیر شخصی جستجو و فهمتون توی دنیای امروز؟